سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. واسه اینکه بخواید این پریست رو نصب بکنید، بیاید قسمت فیرلایت. خب از این قسمت این دیلی رو بکشید بنز روی یکی این لاین صداتون و دیلی اینجاست. بیاید اینجا وقتی میکشین پنجره براتون باز میشه. بیاید از این قسمت سه گزینه رو بزنید، پریست منیجر رو بزنید، ایمپورت رو بزنید، بیاید تو دسکتاپ این چیز من که رندر گرفتم رو اوپن رو بزنید، براتون اینجا میاره. بعد چون برای من قبلا نصب شده دیگه، یعنی سیوش کردم دیگه، میگه که از اول دور بسازمش یا ردش کنم. چون ردش میکنم میره و وقتی که ازش استفاده میکنی همچین جلوه‌ای بهتون میده. من این عروسی که دارم کلا گفتن که موزیکش بی کلام باشه و دارم سعی میکنم موزیکی باشه که خیلی هم خواب آور نباشه. فکر کنم شما صدا رو ندارید الان. امتحانش کنید، امتحان کنید، خیلی باحاله. برای میکس صداتون خیلی کاربردیه. خیلی مخلصی.